سلام عزیزم، من آدم خوبی نیستم. من کسی که تو فکر میکنی نیستم. قهرمان نیستم، فداکار نیستم، به فکر تنهایی و غمهای جهان نیستم. من رویاهای شبانت نیستم، هیچ درخور زیباییت نیستم. راستگو نیستم، درستکار نیستم، چاره‌ای نیست، هیچ کس نیستم. نه از پیشم نرو، از پیشم نرو، از پیشم نرو، از پیشم نرو. من مثل معماران بزرگ جهان خانه های زیبا برایت نمی سازم. مثل عشاق در فیلم و رمان نبرد عاشقانه ای نمی سازم.